سلام به شما دوستان عزیزم، خیلی خوش آمدید. تو این ویدیو می‌خوایم با هم در مورد روش‌های از بین بردن و کنترل کردن برق صورت توی ویدیوگرافی صحبت بکنیم. فقط کافیه که صورت شما برق بزنه توی ویدیو از یه حدی بیشتر. چند تا وایب منتقل میکنه. یک، اینکه صورت اون کسی که حالا جلوی دوربینه که احتمالاً هم شما هستید میگین چرب کر و کثیفه، یه حالت خیلی بدی رو منتقل میکنه، این اصلا خوب نیست. یا اینکه میگن طرف نورپردازی بلد نیست، نمیتونه یک نور سافت و نرم بگیره و صورت طرف برق میزنه. یا میگن که ویدیوگرافی بلد نیست، یا میگن که اصلاح رنگ بلد نیست، نمیتونه اصلاح بکنه اون برق صورت رو. در هر صورت وایب اصلا خوبی نداره. چند تا روش به شما میگم، اما در حقیقت این ویدیو رو برای توضیح روش آخر ضبط کردم. چند تا روش هم قبلش به شما میگم که بیشتر فقط اسم میبرم از روش رد میشم، چون در مورد بعضیاشون حتی ویدیوی جداگونه هم دارم. اولین روشی که وجود داره که همه جا هم متداوله و استفاده میکنن، استفاده از کرم پودره که برای گریم توی تلویزیون اگه تشریف ببرید اینا رو به صورت شما میزنن که برق صورتتون رو بگیره. روش دوم استفاده از گلابه. من یک ویدیویی دارم، حتما این ویدیو رو نگاه بکنید. توی این ویدیو توضیح دادم که گلاب خاصیت ضد چربی داره برای پوست. فقط کافیه قبل از فیلم برداریتون چند دقیقه قبل از اون چند تا اسپری گلاب به خودتون بزنید، یه ماساژ بدید و صبر کنید تا اون گلاب خوش بشه. خیلی موثره، یعنی تو گرفتن برق صورت و چربی صورت واقعا موثره. روش دیگه‌ای که استفاده میشه اینه ما از نور سافت استفاده بکنیم و اون نور سافت تا جای ممکن به صورت ما نزدیک باشه. این از قوانین فیزیک نوره که هر چقدر منبع نور از ما دورتر باشه، رفتار نور نقطه‌ای رو بیشتر از خودش نشون میده و نور نقطه‌ای همون نوری هست که باعث ایجاد برق در صورت میشه. بنابراین از سافت باکس استفاده بکنین، یا اگر ندارید یک دیفیوزری، یک پارچه، یک کاغذ حالا بزرگی. هر چقدر سافت باکس شما بزرگتر باشه، هر چقدر منبع نور شما بزرگتر باشه، باعث میشه که برق صورت شما کمتر بشه. هر چقدر منبع نور کوچیک‌تر، هر چقدر نور دورتر، باعث میشه که برق صورت بیشتر بشه و برعکس. این هم یه روش دیگه. روش دیگه‌ای که وجود داره مربوط هست به اصلاح رنگ توی نرم افزار داوینچی ریزالو که حالا خود من دوره 1902 رو بر مبنای اون طراحی کردم. اونجا هم من به شما یاد دادم که چجوری هایلایت ها رو فقط هایلایت ها رو بخواید شدت و اکسپوژرش رو کم بکنید که دقیقاً همون محدوده‌ای هست که برق صورت ما وجود داره. چجوری نه تاریک‌ترش رو کم بکنیم، نه روشن‌ترش رو کم بکنیم، فقط اون تیکه‌ای که صورت ما برق میزنه رو بخوایم کم بکنیم که این هم بتونه وایب بهتری رو منتقل بکنه. البته به شرطی هست که ویدیوی ما دیتای لازم رو داشته باشه، یعنی صورت انقدر روشن نباشه که اوور اکسپوز شده باشه و من دیگه دیتایی نداشته باشم روی پوست صورتم که بخوام ریکاوریش بکنم. مسائل مربوط به فیلمبرداری لاگ هست که الان یادم افتاد یه ویدیو درست کردم، به شدت مهمه، حتما این رو ببینید، راز پنهان فیلمبرداری لاگ. و اما اون روشی که من میخوام مثلا در موردش صحبت بکنم، این ویدیو رو به عشق همون روش هم ضبط کردم، استفاده از فیلتر پولارایزر هست برای گرفتن برق صورت، کاری که من همین الان دارم انجام میدم. چند ثانیه جلوتر من این فیلتر رو برمی‌دارم، زاویه‌اش رو عوض می‌کنم، ببینید که چه تغییری ایجاد میشه توی تصویر. نمیخوام براتون توضیح بدم که فیلترهای پولارایزر چجوری کار میکنن و طرز کارشون رو شما راحتی میتونید با گوگل کردن تو اینترنت به دست بیارید، چون یه مقداری توضیحش طولانیه، ولی در همین حد من به شما بگم فیلترهای پولارایزر این قابلیت رو دارن که بعضی از بازتاب‌های نور رو جذب بکنن و نذارن که از اون فیلتر رد بشه. در نتیجه ممکنه یک حجم زیادی از نور بازتاب کنه از صورت من به دوربین، یعنی مثلا منبع نوری به صورت من، مثلا خورشیدی که دیگه من حالا کارش نمیتونم بکنم، یک منبع نور قوی نقطه‌ای میخوره به صورت من، کلی برق توی صورت من ایجاد میشه، کلی شاینینس، کلی رفلکشن ایجاد میشه توی صورت من. اون بازتاب‌های شدید میاد به سمت دوربین، لاجرم باید ضبط بشه و تصویر منو خراب کنه، اما فیلتر پولارایزر میاد یک بخشی از اون بازتاب ها رو جذب میکنه، اجازه نمیده که عبور بکنن و در نتیجه شما تصویری رو از من خواهید دید که اون شاینینس اذیت کننده رو نداره. الان میخوایم با هم دیگه تست بکنیم. من هود دوربینم رو ور میدارم که راحت بتونم این فیلتر رو بچرخونم، زوم میکنم روی صورت خودم که شما بتونید ببینید، مطمئن بشم رو صورتم آره فوکوس کرده. حالا
فیلترهای پولارایزر مخصوصا CPL این قابلیت رو دارن که شما با چرخوندن زاویه اون فیلتر قابل چرخش هستن، اون زاویه‌ای که میخواید برق صورتتون از بین بره رو مشخص بکنید. الان من با توجه به زاویه نورپردازیم و محل قرار گرفتن دوربینم به یک زاویه‌ای توی فیلتر پولارایزرم رسیدم که توی اون حالت بیشترین میزان ریداکشن بازتاب ها انجام میشه. من میخوام این زاویه رو به هم بزنم و شما ازتون میخوام به این قسمت صورت من دقت بکنید. ببینید من فقط با چرخوندن فیلتر پولاریزر چه تغییری رو توی بازتاب های صورتم ایجاد میکنم. میبینید چقدر الان بازتاب داره. زوم بک بکنم. وقتی من صورتم رو میچرخونم ببینید بازتابش چقدره. حالا دوباره زاویه فیلتر رو میبرم به سمتی که بازتاب ها رو از بین ببره. یه بار دیگه با هم میچرخونیمش. الان چقدر بازتاب دارم؟ الان بازتاب ها کم میشه. رو موهام هم دقت بکنید. این قسمت موهای منو نگاه کنید. چقدر بازتاب دارم؟ بازتاب کم میشه. اینجا رو ببین. اینجا. الان کمترین حالته. اینجا دقت. زیاد شد. دوباره کم شد. و این دقیقاً کاریه که فیلترهای پولارایزر انجام میدن و به شدت جذابه، به شدت کاربردیه و مشکلات خیلی بزرگی رو توی نورپردازی من از بین برده. به جای اینکه بخوام بشینم قصه بخورم که حالا من چیکار بکنم با این همه نور اضافی، یا توی داوینچی ریزالو بخوام خودم رو اذیت بکنم که حالا من چجوری اینا رو ریداکشن انجام بدم روشون، یه فیلتر پولارایزر بستم روی لنزم و زاویه مناسب رو پیدا کردم. برای این ست نورپردازی شما اگه دوربینتون رو جابجا بکنید، نورتون رو جابجا بکنید، دوباره باید اون زاویه رو پیدا بکنید. من الان زاویه خودم رو این بهتره. من الان زاویه خودم رو پیدا کردم. یه نکته دیگه هم که میخوام در مورد فیلترهای پولارایزر بگم اینه که وقتی شما میبندیدشون روی لنزتون، بخواید یا نخواید حدود بین 1.4 تا 1.5-1.6 استاپ نوردهی تصویر شما رو تاریک‌تر میکنه. یعنی باید پی این رو هم به تنتون بمالید. اگر نیاز هست دیافراگمتون رو بازتر بکنید، نیاز هست آیزو رو افزایش بدید یا هر حرکت دیگه که میخواید بزنید، فیلترهای پولارایزر بخواید نخواید این 1.5 استاپ کاهش نور رو خواهند داشت. این کل چیزی بود که میخواستم به شما بگم و اینم بگم که حتما از فیلترهای خوب استفاده بکنید چون ارتباط مستقیمی با کیفیت تصویر شما داره. ضمن اینکه چون شما یک المنت جدید دارید به لنزتون اضافه میکنید، اگر منبع نور شدیدی بخوره به لنز دوربین شما، این ممکنه باعث ایجاد بازتاب‌های داخلی در داخل لنز بشه و تصویر رو خراب بکنه. مثلا من این نوری که اینجا دارم، این رو من خیلی شدتش رو افزایش نمیتونم بدم چون که میخوره توی لنز و اصلا یک گلوی ایجاد میکنه رو کل تصویر و تصویر من رو خراب میکنه. اگر سوالی دارید بفرمایید و موفق باشید.